سال 1317 دانشکده تکمیلی رسته مخابرات نیروی زمینی ارتش تأسیس شد تا افسران دانش آموخته این رسته در دانشکده افسری برای دوره مقدماتی زیر نظر مستشاران امریکایی تحت تعلیم قرار گیرند. تا سال 1357 این دانشکده توانست دوره های آموزشی و تعمیراتی ارتباطات با سیم و بی سیم را تشکیل دهد. در زمان انقلاب نیروهای جوان و انقلابی دانشکده مخابرات مانند امیر، سرتیپ دوم عسکری اقدام به تهیه اعلامیه‌های حضرت امام خمینی رحمت الله علیه کرده و با تجهیزات چاپخانه دانشکده نسبت به تکثیر آنها اقدام می‌کردند. همچنین حین پیروزی انقلاب و زمان اشغال صدا و سیما برخی از بیانیه‌ها و اطلاعیه‌های انقلاب در استودیوی مرکز آموزش مخابرات ضبط می‌گردید. پس از انقلاب و تغییر نام دانشکده به مرکز آموزش مخابرات و الکترونیک نیروی زمینی، کارکنان انقلابی مرکز که از نیروهای ارتشی انقلاب بودند، به ترمیم آسیب‌های ارتش پرداختند و با آغاز جنگ در جبهه‌های نبرد حق علیه باطل نقش‌آفرینی کردند. شهید علی امینی تنها یکی از دردانه‌های ایران اسلامی شاغل در مرکز آموزش مخابرات بود که پس از شهادتش مرکز به نام این شهید بزرگوار مزین شد. همکنون مرکز آموزش مخابرات، جنگ الکترونیک، الکترونیک و رایانه شهید علی امینی نیروی زمینی ارتش حزب الله با تلاش دردانه‌های ایران زمین توانسته است علاوه بر افزایش رسته‌های تحت آموزش خود به حوزه‌های تحقیقاتی و ساخت تجهیزات مورد نیاز نیز ورود کرده و شعار ما میتوانیم را محقق سازد. مرکز آموزش شهید علی امینی در اوج بالندگی خود در 40 سالگی انقلاب قرار گرفته و همکنون توانسته است با طرح دانشکده‌های تخصصی زیرساخت، آفندی و پدافندی جنگ الکترونیک و سایبری، ضمن تربیت و آموزش افسران فاوا، شبیه‌سازی‌های آموزشی سامانه‌های مخابراتی و جنگ الکترونیکی پیشرفته و حساس را با تکیه بر توان داخلی خود بسازد و ایران را وارد باشگاه کشورهای دارنده فناوری ساخت شبیه سازهای مخابراتی و جنگ الکترونیکی کند. مرکز با طراحی و ساخت بمب الکترومغناطیسی و سلاح انفرادی که به جای باروت از سیستم شتاب دهنده الکترومغناطیسی برای شنیک استفاده می کند، توانسته است ایران اسلامی را وارد باشگاه معدود کشورهای دارای این فناوری‌ها نماید. این مرکز با تکیه بر جوانان این مرز و بوم و توکل بر خداوند متعال توانسته است در اجرای هدایت‌های داهیانه مقام معظم رهبری و فرماندهی کل قوا امام خامنه‌ای عزیز مدظ الله العالی شعار لبیک یا خامنه‌ای را محقق سازد.